با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه لنوو آیدیاپد 310 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاهمون باید خاموش باشه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم. رم ما در این قسمت قرار داره که شروع میکنیم به باز کردن درب قاب کف دستگاه. خب رم این مدل دستگاه رم DDR4 هستش که در پایین ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچ با استفاده از ابزار درب قاب رو باز میکنیم به این صورت و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا دادن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم به این صورت. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.